حضرت این ناتو شده خیلی همونجا پرید خبرگیر رو با خیلیت ساعت سلامت رو بده زولو در چیز نمی کلیه کی استوری من این دفعه به انسان میبینیم من بسیار حضرت یا دیوار من خیلی کجا تونده بود زدی نفر میبخش ما ایست نبودیم چخیلی جامعه خلال نمید تا جامعه نه خدا کدوم دوستار مبارک آمین جمله ما را خدا من عذاب فتن نگه داره فرزنداش هم رسید خودش خدمت هزار آمد شما در حضرت شما بسیار تشکر شما خوبه الحمدلله دیارای مقدس همه خوب همه شرط نیست الحمدلله خداوند نگه داره در حفظ آمین چه حال داری؟ مشغول اخانای سرچور و شکلی دور کیتو دو خشی دیگه امید أنا زفر أحمد محمد تقي أنا زفر أحمد العثماني در إعلاء السنن رسول الله باید امامية إعلاء السنن همین حدیث یا این کدر باید دلیل زیاد اضافه کرده برای تقویتش برای حجت بودنش که باید این نظری که علامه طحاوی گذشته گاهی و این مقامی باید از محمد تقی عثمانی محمد شفیع عثمانی بالاتر و استاد اینا هستن هر دوش هم علامه طحاوی هم زفر احمد عثمانی این اصولی که خود ما حتی یک ردیه که من نشانده بود در محمدی من اون مسجدی که در سعودی است همین مثلا وقتی که من جایز گفته در اینترنت اینا برام ما باید یک ردیه نمیشه مفصل یک جواب در رویگاز در اینترنت چیز و حدیثی مثلا من چیز آوردنی شرط بندی حضرت ابوبکر با مثلا چیز آوردگی است با مشرکا رو در مسئله روم فاس جنگ روم فاس با مسئله ریبای حضرت عباس مثال آوردگی است که تا وقتی که مثلا پیغمبر خدا سال حجة الوداع بر ریباهای کریم بکار کرد حضرت عباس مسلمان بود میگه سال جنگ بدر اسلام خبر کرد بود در مکه باید کافرها رو میگه با کافرها معامله داد پول میداد قرض با میگرفت میگه تو و حضرت میگه سال حجة الوداع بر ریباهای بکار کرد یا عالم دلیل داره غیر با این حدیث لاریبا بینمسی یک روایت دیگه هم داره و از دینار به دیناره گفته آیا دیمان برام دیگر نویسندگی داره من همین الاستانان کشای کتاب بای همین عباره لاریبا بینمسی علامه شما ایو مرسله یعنی صحابه از سند در دیگه خود امام کی روایت کرده مقبول از پیامبر خدا روایت داره بین یه نفر و رومی باشه صحابه باشه که نشته این حدیث میگم مرسل هم از این ما قابل احتجاج هست شافعی هم حتی مدام میشیدم نمیشون سه مذهب قابل احتجاج هست این همه از مقبول نسبت شده است میگه که رسول همین از دلیل نوشته های آخرش شما درخواست کرده باشید خیلی کتاب مفصل دو شده در اونجا این بحث ریبا بین مسلمان و چوی کامل سیاه میشه
بعد در آخر هم کنی یک جمله که خلاصه میکنه که امروز در بین فقهای مذهب احناف شبه اتفاق است که مذهب ابو حنیفه در این مسئله مرجوح قول جمهور راجع به میگه خلاصش اگه اینکه بین مسلمان و غیر مسلمان نواسط دو باشن حرام میبره حضرت همین اسلامی و عدالت و غیر غیری همون میگه که این قولی مکحول میگه این نسبت هم نداده است با پیامبر مفتی میز ما علی اسمه چنو داره علی جمعه فتوش در رسی منه در این مسئله باید ترجیح میتیم از این مورد میگه در دارالکوب به همه قول امام اعظم عمل کنه به همه قول از حنفی عمل کنه تو به شافعی خودش به حنفی نیست